آمده اول به اقلیم جماد، وز جمادی در نباتی اوفتاد. سالها اندر نباتی عمر کرد، وز جمادی یاد ناورد از نبرد. وز نباتی چون به حیوانی فتاد، نامدش حال نباتی هیچ یاد. جز همین میلی که دارد سوی آن، خاصه در وقت بهار و ضیمران. همچو میل کودکان با مادران، سر میل خود نداند در لبان. همچو میل مفرط هر نو مرید، سوی آن پیر جوانبخت مجید. جزو عقل این از آن عقل کل است، جنبش این سایه زان شاخ گل است. سایه اش فانی شود آخر درو، پس بداند سر میل و جستجو. سایه شاخ دگر ای نیک بخت، کی بجنبد گر نجنبد این درخت. باز از حیوان سوی انسانیش، می کشید آن خالقی که دانیش. همچنین اقلیم تا اقلیم رفت، تا شد اکنون عاقل و دانا و زفت. عقلهای اولینش یاد نیست، هم از این عقلش تحول کردنیست. تا رهد زین عقل پر حرص و طلب، 100,000 عقل بیند بوالعجب. گرچه خفته گشت و شد ناسی ز پیش، کی گذارندش در آن نسیان خویش. باز از آن خوابش به بیداری کشند، که کند بر حالت خود ریش خند. که چه غم بود آن که می خوردم به خواب، چون فراموشم شد احوال صواب. چون ندانستم که آن غم و اعتلال، فعل خواب است و فریب است و خیال. همچنان دنیا که حلم نایم است، خفته پندارد که این خود دایم است. تا برآید ناگهان صبح اجل، وارهد از ظلمت ظن و دغل. خنده اش گیرد از آن غمهای خویش، چون ببیند مستقر و جای خویش. هرچه تو در خواب بینی نیک و بد، روز محشر یک به یک پیدا شود. آنچه کردی اندر این خواب جهان، گرددت هنگام بیداری عیان. تا نپنداری که این بد کردنیست، اندر این خواب و تو را تعبیر نیست. بلکه این خنده بود گریه و زفیر، روز تعبیر ای ستمگر بر اسیر. گریه و درد و غم و زاری خود، شادمانی دان به بیداری خود. ای دریده پوستین یوسفان، گرگ برخیزی از این خواب گران. گشته گرگان یک به یک خوهای تو، می درانند از غضب اعضای تو. خون نخسبد بعد مرگت در قصاص، خود مگو که مردم و یابم خلاص. این قصاص نقد حیلت سازی است، پیش زخم آن قصاص این بازی است. زین لعب خوانده است دنیا را خدا، که این جزا لعب است پیش آن جزا. این جزا تسکین جنگ و فتنه است، آن چو اخسا است و این چون ختنه است.